با سلام خدمت شما دوستان عزیز. بنده مهدی صدیقی هستم، مدرس دوره المنتور هوشمند academy.tarahna.com. داخل این قسمت از دوره آموزش میخوام بهت بگم که چطوری میتونی دکمه جستجوی جذاب واسه سایتت درست بکن. خب داخل این سایت که وارد شدی، قسمت ورودی ها، این آدرس سایت هم داخل سایت academy.tarahna.com میذارم و میتونی اینجا کد رو پیدا کنی و برای خود استفاده بکن. خب حالا من کد رو برای خودم پیدا کردم و میخوام ازش استفاده بکنم. دریافت کد رو میزنم، کد رو کپی میکنم و میرم داخل سایتم. مینویسم جستجو و اضافه میکنم برای خودم. قبلیه رو پاکش میکنم که تداخل ایجاد نشه و روی دومی انتخاب میکنم و کوچیکش میکنم یه خورده. شاشم گرد میکنم و خب میریم داخل اینجا کد کپی میکنیم و قسمت CSS سفارشی کد خودمون رو پیست و کلاس رو کپی میکنیم و میایم طرح بندی و کلاس های CSS پیست میکنیم. کد اندازش درست میکنیم. درست شد و شما میتونید از این قسمت کد رنگ رو پیدا بکنید و رنگ رو برای خودتون عوض بکنید. کارهای دیگه که دوست دارید انجام بدید سرش. مثلا دکمه جستجو داخل اینجا نوشته، برای خودتون عوض بکنید. چیز خاصی نداره، برای سایتتون استفاده بکنید. UI سایتتون رو جذابتر بکنید.